استماع در کنگره آمریکا درباره حفاظت از اشرفی ها و بحران عراق. گزارش های رسانه های خبری. خبرگزاری فرانسه. نوری مالکی به خاطر روابطش با رژیم ایران و حمله علیه کمپ های مخالفان ایرانی زیر ضرب قانونگذاران آمریکا قرار گرفت. واشنگتن، خبرگزاری فرانسه، 6 فوریه 2014. روز چهارشنبه نوری مالکی نخست وزیر عراق به خاطر کند بودن روند آشتی ملی و روابط وی با رژیم ایران از طرف قانونگذاران آمریکایی به باد انتقاد گرفته شد. اد رویس، رئیس کمیته امور خارجی کنگره، تاکید داشت در حالی که عراق برای انتخابات آوریل آماده می شود، مالکی حتی اگر تمایلی هم نداشته باشد، بایستی به عنوان رئیس دولت گامهایی برای هدایت عراق به دوران بعد از فرقه‌گرایی بردارد. او اضافه کرد که شبه نظامیان از به حاشیه رانده شدن جامعه سنی کشور توسط دولتی که روابط تنگاتنگی با رهبران رژیم ایران دارد سود می‌برند. همکار جمهوری‌خواه او دینا روهراباکر با احساس خشم فراوان سوال کرد که چرا آمریکا هلیکوپتر و هواپیماهای بدون سرنشین به رژیم عراق می‌دهد. روهراباکر در مورد حمله به اشرف گفت این جنایت علیه بشریت است. اینها پناهندگان بدون سلاح هستند که توسط نیروهای خود مالکی به قتل می‌رسند. گلوبال افیرز، کنگره آمریکا، 5 فوریه. در جلسه استماع در کنگره دینا روهراباکر مانند بسیاری دیگر از نمایندگان کنگره دولت مالکی را به درگیر بودن در حملات علیه مخالفان ایرانی مجاهدین خلق ایران متهم کرد. او گفت مالکی در جنایاتی که انجام می‌گیرد همدستی دارد. تدپو، رئیس زیر کمیته تروریسم این کمیته، به این انتقاد پیوست. او گفت من شخصا باور دارم که دولت مالکی در تبانی با رژیم ایران است و اجازه می‌دهد کمپ لیبرتی هدف حملات قرار بگیرد. در این اجتماع قانونگذاران مالکی را مسئول افزایش انفجارها و حملاتی می‌دانند که در سال 2013 حدود 9000 نفر را به قتل رساند. جانشین معاون وزیر خارجه آمریکا گفت مالکی تحت فشار شدید سیاسی از طرف تمامی جناح‌ها قرار دارد، ولی برای او به عنوان رأس دولت لازم است که به نحوی عمل کند که ثبات در تمامی بخش‌های عراق را به پیش ببرد. اجتماع در کنگره آمریکا درباره حفاظت از اشرفی‌ها و بحران عراق. گزارش‌های رسانه‌های خبری. خبرگزاری فرانسه. نوری مالکی به خاطر روابطش با رژیم ایران و حمله علیه کمپ‌های مخالفان ایرانی زیر ضرب قانونگذاران آمریکا قرار گرفت. واشنگتن، خبرگزاری فرانسه، 6 فوریه 2014. روز چهارشنبه نوری مالکی نخست وزیر عراق به خاطر کند بودن روند آشتی ملی و روابط وی با رژیم ایران از طرف قانونگذاران آمریکایی به باد انتقاد گرفته شد. اد رویس، رئیس کمیته امور خارجی کنگره، تاکید داشت در حالی که عراق برای انتخابات آوریل آماده می شود، مالکی حتی اگر تمایلی هم نداشته باشد، بایستی به عنوان رئیس دولت گامهایی برای هدایت عراق به دوران بعد از فرقه‌گرایی بردارد. او اضافه کرد که شبه نظامیان از به حاشیه رانده شدن جامعه سنی کشور توسط دولتی که روابط تنگاتنگی با رهبران رژیم ایران دارد سود می‌برند. همکار جمهوری‌خواه او دینا روهراباکر با احساس خشم فراوان سوال کرد که چرا آمریکا هلیکوپتر و هواپیماهای بدون سرنشین به رژیم عراق می‌دهد. روهراباکر در مورد حمله به اشرف گفت این جنایت علیه بشریت است. اینها پناهندگان بدون سلاح هستند که توسط نیروهای خود مالکی به قتل می‌رسند. گلوبال افیرز، کنگره آمریکا، 5 فوریه.
در جلسه استماع در کنگره دینا روهرا مانند بسیاری دیگر از نمایندگان کنگره، دولت مالکی را به درگیر بودن در حملات علیه مخالفان ایرانی، مجاهدین خلق ایران متهم کرد. او گفت مالکی در جنایاتی که انجام می‌گیرد همدستی دارد. تدپو رئیس زیر کمیته تروریسم این کمیته به این انتقاد پیوست. او گفت من شخصا باور دارم که دولت مالکی در تبانی با رژیم ایران است و اجازه می‌دهد کمپ لیبرتی هدف حملات قرار بگیرد. در این اجتماع قانونگذاران مالکی را مسئول افزایش انفجارها و حملاتی می‌دانند که در سال 2013 حدود 9000 نفر را به قتل رساند. جانشین معاون وزیر خارجه آمریکا گفت مالکی تحت فشار شدید سیاسی از طرف تمامی جناح‌ها قرار دارد، ولی برای او به عنوان رأس دولت لازم است که به نحوی عمل کند که ثبات در تمامی بخش‌های عراق را به پیش ببرد.